سلام دوست عزیز، شما را به چینل وان کریپتو نیوز خوش آمدید میگم. یک ویدیو جلک که ما کوشش کردم که به شما برسانم پیش از او کمی ایردراپ پالس چین شما مس کنین. قسمی که پالس چین یکی از فورک ایتریوم هستک. فورک ایتریوم اسکیلبیلیتی که یا امو سپید پروبلم هایی که ایتریوم داره. ریچارد هارد فاندر هکس فورک ایتریوم که خواسته کمی مشکلات حل کنه. هنوز توکن از جنریت نشده ولی سکریفایس فیس خود پالس چین تمام شده. قسمی که میبینیم که اوور شده. پالس چین فکر کنین که فورک ایتریوم فورکش مناشی است که کاپی ایتریوم ولی بهترتر و خوبتر و مشکلات که ایتریوم داره از او اوسو کردن و ریزالف کردن اوستک و توکنه که مثل که در ایتریوم چین ایت است که بی پی ال اس است. پی ال اس تمام شده. ریچارد هارد بعد از او سکریفایس فیز که به شکل بوده که هر کس قسمی که براتان چی کده به شکل بود که شما میتونستین که امو USDC یا کریپتوی تانه برای زیاد دونیت کنین. در برابر هر دلار برای شما از 10,000 PLS برای شما ایردراپ در آینده هر وقت که توکنش جنریت شد برای هر کسی که در سکریفایس فیس کنتریبیوت کرده بوده برایشان چی میکنه و فنده که از ای شما چی میکنین همش از PLS قسمی که میبینین همش در ENS research donate شده. PLS already امو sacrifice فیسش تمام شد ولی ریچارد ها دو توکن را که ناو یعنی میخواه که در sacrifice فیس بیاره. یکی چیستک PLS X کو فورک یا کاپی یونیسواپ است در پالس چین و داو توکن. امروز امکان داره که PLS یعنی PLS X یا PulseX سکریفایس فیسش شروع شوه. عاجل من از خاطر ویدیو جور کردم که بخاطر که شما هر قدر که زودتر کنتریبیوت کنین همون رقم زیادتر توکن براتان بخاطر که بعد از هر چی 5% همون چیز پایان رفته میره چون مردم زیاد از سون از شروع شد زود چی میکنن 5% زیاد اصلا تفاوتش زیادتر میباشه. از او خاطر شما کوشش کنین که از سون از شروع شده که شما اگر میخواین سکریفایس فیس چی کنین. سکریفایس فیس به این معنی داره که شما اعتبار به پروژکت دارین که حتما سکسس میشه. قسمی که ما ریچارد هارد مشناسیم فاوندر هکس از هکس from nothing در کجا رسیده. کسایی که اگر $1 انوست کرده بودن در $100 انوست کرده بودن در 10,000 اگر فکر کنین که اگر 1000 و چی در 6 فگر یعنی امروز چی دارن. پالس چین هم امکانات داره که بسیار زیاد پیش بره. دو خاطر ما اعتباره که میکنیم سر پالس چین همگی چیزی که مثلا چی دارن میتونن که در سکریفایس فیس کنتریبیوت کنن و وقتی که توکن جنریت شده برای شما ایردراپ میکنن. کسایی که یعنی در بالاتر چی میکنن به شکل که یعنی تکس که هستک تکس را که اگه شما بگیرین در چریتیز شما یا در موسسای خیریه شما دونیت کنین شما هیچ اصلا لایبل نیستین که شما تکس بدین. ولی ریچارد هارد با مو شکل شما میتونین که مو تکس تانه کسایی که یعنی در بالا هستن میتونین تکس خود دونیت کنن و در حین وقت از تکس هم یعنی خلاص میشن و همچنان امو پول یعنی تکس خود یک فری توکن برشان ایردراپ میشه در برابر هر دلارشان 10,000 که او امکان داره که داینده مثل که کریپتوکرنسی پیش میره امکان داره که میلیون ها یا صدها هزار برشان یعنی یک سرمایه خاص برشان در آینده برشان جور شد. از خاطر میریم به چی شکل میتونیم که الیجیبل به توکن PLSX یا مثل کاپی یونیسواپ که در پالس چین است یونی رو چی رقم ما میتونیم کنتریبیوت کنیم. چون هنوز شروع نشده
ولی ساید دیگه هست که ما میتونیم که نشان بدیم به کدام شکل میشه. pulse.info میایم اینجا میایم کنکت، والتتان کنکت میکنین. کنکت والت که کنکت شد، از اینجا شما میاین در کدام چین شما میتونین سکریفایس یعنی روان کنین امو پولتانه. بعد از روان میکنین و در برابر هر دلارتان باز وقت کار بوده که PLS توکن چی شد بر شما یا ایردراپ دینمی والت که شما کنین که این دینمی براتان میده. والت را که شما استفاده میکنین بعد از پشتان باشه، در غیر از هیچ اصلا امکان نداره که لایبل بره ایردراپ کنین، ایردراپ شاین. از ما همیشه از خاطر که گس فیسش چیسته کمتر است کش میکنیم که در بایننس سمارت چین کنیم. بایننس سمارت چین، کاردانو، غیر ایتریوم، همش هر کدام که شما انتخاب کنین فیس گس فیسش ارزان تر است. ولی برای از این ما بایننس سمارت چین انتخاب میکنم. وقتی که بایننس سمارت چین انتخاب کنین یک آدرس براتون میده، آدرس کپی میکنین. پایین من به کدام ارزا سکریفایز شما میتونین که مثلا برای روان کنین هم توکنتانه. میتونین که BUSD سک BUSD دای همش یا اگه ایتریوم هم هستک در بایننس سمارت چین در خود چین میتونین که شما از اینجا انتخاب کنین بایننس سمارت چین و برین از ایتریوم. اگه او رقم کنین توکن هایتان لاست میشه. از خاطر باید از متوجه باشین اگر اینجا شما بایننس سمارت چین انتخاب کردین، کپی از اینجا یه آدرس کردین، از اینجا دیساید خودتان کنین که کدام ارزه را شما روان میکنین و کدام مقدار. فکر کنین که ما USDC را میخوایم که روان کنم. میام در والت، already آمده در اینجا چیست در بایننس سمارت چین هستم. چون ما USDC ندارم برای اکسپریمنت میتونم که جبه بگم BNB. شما فکر کنید که این USDC است، اما آدرس فقط پیست میکنم. USDC ما میگم که 100 USDC را. 100 USDC مقصد است که شما اگر 10 USDC بگوین یعنی 1 لک PLS توکن برای شما در وقت که ایردراپ شو برای شما میده. ولی نظر به است که اگر شما هر قدر زودتر چی کنین امکان داره که اگر در شروع شوه در هر USDC شما 10,000 بته، اگر شما هر قدر لیت برین اونمو رقم 5% یا 5% پایین‌تر شده میره. ولی بازم چون هنوزم یعنی اضافه تر است یعنی قدر یعنی تا وقتی که خلاص میشه هنوزم زیاد یعنی 10,000 بسیار یک توکن بالاست به $1 بسیار زیاد خوب است. ده USDC را چون من BNB جا انتخاب کنیم از خاطر که USDC ندارم و ایجا BNB را سپورت نمیکنه دیمی چی که میبینین دیمی لسته که هستک. یعنی می چی داره در سکریفایس که شما میتونین که چی کنین. ده USDC فقط میگن next send کردین شما eligible با ایردراپ PLSX شدین. ولی این actual وبسایت نیستک. actual وبسایت PLSX هنوز استک ولی چی نشده، شروع نشده سکریفایس فیزش. PLSX هنوز شروع نشده. هر وقت که شروع شد برای شما لینک شده در تلگرام گروپ براتون پیست میکنم. فقط شما چک کرده بریم از سون شروع شد شما سیم پروسس میتونین که چی کنین، میتونین که از چندین والت به می شکل کنین. اگر از چندین والت هم نمیکنین هر قدر که زیاد شما مثلا بر سکریفایس فیس شما اون رقم که میگم برابر $1 تان چقدر براتون PLSX میه شما میتونین که مو چی تان اضافه تر کنین.
و یا مامو فاندش به فری آف موومنت یک چریتی چی هست که همین چیزی که شما دونیت میکنین یا سکریفایس فیز کنتریبیوت میکنین، این هم مثل که از PLS توکن به می شکل رفته به ENS ریسرچ دونیت شد 27 میلیون از یام دونیت میشه در برابر هر دلارتان بر شما 10,000 PLSX که مثل یونیسواب یونیستک توکنش به مو شکل بر شما هر وقت که پالس چین فال شد و دکسش فورک یونیسواب دویو فال شد PLSX برای شما ایردراپ میکنه، وقت میگیره ولی حتما هست. خدا کنه که ویدیو خوشتان آمده باشه و از این استفاده خوب کنین. لایک، سابسکرایب از یادتان نره. منتظر ویدیوی بعدی باشین. تشکر.